میگویند مرگ پایان نیست، بلکه لحظه دیداری است که سایه با نور دارد. سلام همراهان گرامی. تمام آنچه زندگی مینامیم سفر سایه در جستجوی سرچشمه خویش است. از روزی که نخستین نفس را کشیدیم نور در ما تابید و سایه شکل گرفت. از همان لحظه بازگشت آغاز شد. مولانا می گفت ما از عدم آمده ایم و سوی عدم می رویم. اما این عدم خلأ نیست، میدان حضور است، جایی که نور صورت تازه می گیرد، کوزه ای می شکند و آبش به دریا باز می گردد. هیچ چیز گم نمی شود، تنها شکل‌ها عوض می شوند. خیام می دانست که فنا شکستن نیست، ذوب شدن است. شرابی که در پیاله بود به بادخانه بیکران می ریزد. ترس ما از مرگ ترس سایه از نور است، چون وقتی نور نزدیک می شود سایه معنایش را از دست می دهد. بودا می گفت وقتی بفهمی چیزی جدا نیست مرگ ناپدید می شود. پس عبور نه تاریکی است و نه پایان، بلکه لحظه است که مرز بین شکل و بیشکل می ریزد. روح پوست هستی را چون پیله کنار می زند و از درونش پروانه ای از حضور بیرون می آید. آنچه ما مرگ می نامیم در حقیقت بیداری نهایی است، چشم گشودن از رویای جسم. لحظه ای که همه واژه ها خاموش می شوند و تنها یک صدا می ماند، صدای سکوت. روح در آن مکث می فهمد که هرگز جدا نبوده، که حتی سقوطش بخشی از رقص بوده است. هر چیزی که دوست داشتی، هر نوری که در چشمی دیدی، در آن سو به شکلی لطیفتر ادامه دارد. نه بهشت مکانی است و نه جهنم، صرفاً کیفیت آگاهی توست در مواجهه با خودت. آنکه با عشق زیسته باشد مرگ را چون آغوشی می‌بیند. آنکه از ترس زیسته با نوری کور کننده روبرو می شود که نمی داند آینه درونش است. در پایان سایه در نور حل می شود و آنگاه می فهمیم که از آغاز هرگز جزئی نبوده ایم، بلکه خود آن نور بوده ایم که در جام جسم افتاده بود تا خودش را لمس کند. مرگ مکاشفه همین حقیقت است. ما ناپدید نمی شویم، بلکه شفافتر می گردیم و شاید در لحظه آخر پیش از اینکه چشم ببندیم صدایی بی کلام از درون برمیخیزد که میگوید بازگشت مبارک، سایه من، نور منتظرت بود.